این مشخصا روشن بکنیم که دوره رضا شاه برخلاف تمام فحش‌هایی که بهش دادیم، من خودم میدادم یه وقتی یه عقب میزنم نگاه میکنم تو دوران نگاه میدم، خیلی فرق کرد، خیلی از دوره محمد علی شاه، از دوره مظفرالدین شاه، از دوره ناصرالدین شاه اصلا قابل قیاس نیست به اون اتفاقی که افتاد. مسئله فقط راه آهن ساختن و جاده آسفالت کردن و همین حرفا نیست. همین زبونی که عوض میشد، درسی که تو مدرسه داده میشد، بچه‌هایی که درس میخوندن، همه این حرفا رو باید در نظر گرفت دیگه. همین فرهنگ سازی دیگه، درسته؟ آره، ایستگاه راه آهن اهواز رو درست میخواد بکنن. غروبه، رضا شاه هم رفته سنگ بناش بگذاره. یه وقت نگاه میکنی میدی که در طرف مشرق آسمان قرمزه، میگه مگر اینجا مشرق نیست؟ میگن چرا؟ میگه خب حالا غروبه، این باید مغرب این رو قرمز باشه. بهش میگن که نه، این نفتای گازای مسجد سلیمان آجاری است که دارن میسوزونن، این نور اون است. و رضا شاه که ما میگیم که نوکر انگلیس ها بوده و انگلیس ها آوردنش، پاشه میکوبه زمین، میگه کی میشه من خودم از این پدر سلطان آزاد نجات بدم، مملکت آزاد بکنم. و این رو یا مهندس آمریکایی که اونجا بوده دیده، شنیده و گزارش نوشته برای سفارت آمریکا. سفارت آمریکا و وقتا اصلا توی مملکت خواهد کتابش درداده. خب اون یارو هم که در فرستاده رو به واشنگتن، یعنی در سال 1307 رضا شاه پاشو گفته زمین، گفته کی میشه من دسته، گفته مادر خودم نجات بدم. خب این آدم این حرف زده، این آدم در 1307 دلش میخواسته که گازهای زیادی رو در مسجد سلیمان نسوزونن، مصرف بکنن. And what, how will your people, after a period, judge you? Well, if they read history, they will see what it was before my father, what it was when I took over, and what it was when I left. داخل ایران کارهای هنری فراوان می‌کنند، در خارج از کشور.